در روز چهارم و آخرین روز کنوانسیون ملی حزب دموکرات در شهر فیلادلفیا، همکارم فرهاد پولادی که طی 3 روز گذشته از کنوانسیون گزارش داده با ماست. فرهاد، قراره در روز آخر این همایش سراسری حزب دموکرات چه اتفاقی بیفته؟ خب خانم کلینتون امروز نامزدی رسمی حزب که توسط نمایندگان حزبی بهشون اعطا شده را میپذیره. یک سخنرانی خواهند داشت که نامش اکسپتنس سپیچ هستش یا پذیرش نامزدی، و از این به بعد رسما نامزد حزب دموکرات برای ریاست جمهوری آمریکا میشه. ایشون 2 روز پیش تاریخ ساز شد در تاریخ آمریکا به عنوان اولین زنی که توانسته نامزدی حزب عمده آمریکا را به دست بیاره. مراسم سخنرانی هایی داره. قبل از سخنرانی خانم کلینتون، چلسی کلینتون فرزند مشترک ایشون با پرزیدنت کلینتون سخنرانی میکنه و مادرش رو معرفی میکنه. تقریبا شبیه همون مراسمیه که جمهوری خواها داشتن که ایوانکا ترامپ دونالد ترامپ رو معرفی کرد. روزنامه های محلی هم به این مسئله پرداختن و تیتر یکیشون رو به این اختصاص دارن. این روزنامه با تصاویری که گذاشته از مراسم دیشب گفته که رئیس جمهوری آمریکا مهر تایید زده بر نامزدی خانم کلینتون، و همچنین این روزنامه که نوشته او با اوست، یعنی آقای باراک اوباما، از خانم کلینتون حمایت میکنه. بعد اضافه کنم که نظرسنجی هایی که تا 2 روز 3 روز گذشته انجام شده نشون میده که آقای ترامپ از خانم کلینتون پیشی گرفته است. نظرسنجی لس آنجلس تایم 47-40 را نشون میده و نظرسنجی CNN 48-45 را نشون میده. ما در حاشیه این کنوانسیون هم همکارم نگار محمدی با نیکولاس برنز، معاون پیشین وزارت خارجه آمریکا در امور سیاسی در دوران پرزیدنت بوش، یک مصاحبه انجام دادش که با هم میبینیم. وزیر خارجه کلینتون و سناتور کین هر دو از توافق اتمی که یک سال پیش به دست آمد حمایت کردند، و به نظرم ما باید به اجرای کامل آن ادامه دهیم، یعنی به مفاد آن تا جایی که طرف ایرانی به آن پایبند است ادامه دهیم. ادامه اجرای آن در صورت پایبندی ایران به نفع آمریکاست. من روی پرونده ایران در دولت بوش پسر کار کردم. من از کاری که پرزیدنت اوباما و وزیر خارجه کری در دستیابی به توافق انجام دادن حمایت می کنم. ادامه اجرای آن را ارزشمند می دانم. خانم کلینتون در سخنرانی خود حدود 10 ماه پیش به توافق اتمی ایران آری گفت. اما باید نسبت به فعالیت های ایران در منطقه، در یمن، در عراق و حمایت تهران از آقای اسد، وجود سربازان ایران در آن کشور و به ویژه حمایتش از حزب الله و حماس و تلاش های ادامه دار ایران به تسلیح این گروه ها آگاه باشیم. به نفع آمریکاست که جلوی این رفتارهای ایران را بگیرد. آمریکا باید با همکاری با کشورهای عرب حوزه خلیج فارس و اسرائیل و تقویت دفاعی آنها از ورود ایران به جهان اهل سنت و بی ثبات کردن آنها جلوگیری کند. آیا پس از این توافق فکر میکنید که ایران به کشوری بالقوه برای برقراری ثبات در منطقه خاورمیانه تبدیل شده؟ خیر، برعکس. به نظرم ایران همچنان کشور دردسرساز در منطقه است و رفتارهای ایران موجب افزایش خشونت و بی‌ثباتی شدند. بنابراین گمان نمیکنم ایران کشور صلح‌طلبی باشد. به نظرم توافق هسته‌ای با ایران منطقی است، اما برای آمریکا منطقی نیست که بی تفاوت نسبت به حمایت مالی ایران از گروه‌های مسلح تروریستی که به آمریکا آسیب می‌رسانند و تهدیدی برای دولت ما در منطقه هستند بماند. منظورتون از سختگیری چیه؟ ما باید با ایران سختگیر باشیم. باید مطمئن شویم همپیمانان و دوستان ما مانند اسرائیل، عربستان سعودی، امارات، کویت، قطر، بحرین عملاً از حمایت ما برخوردارند. زیرا ایران می‌خواهد هم کشورهای اهل سنت در منطقه و هم اسرائیل را بی‌ثبات کند. می‌دانم که آقای روحانی و ظریف با نیت خوب در مذاکرات شرکت کردند، اما همزمان می‌دانیم که سپاه پاسداران ریشه خشونت و بی‌ثباتی در منطقه است. من به عنوان یک آمریکایی معتقدم که باید چشمانمان کاملاً باز بماند. خب
خب امروز با در سخنرانی خانم کلینتون این کنوانسیون به پایان میرسه. کنوانسیون جمهوری خواهان به پایان رسیده بود. هفته گذشته از روز جمعه 102 روز مونده به روز رأی‌گیری انتخابات سراسری آمریکا و در ایام آینده این دو رقیب با هم مناظره هم خواهم داشت که ما خبرهای اونا رو برای شما پوشش خواهیم داد.